بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. بحث امروزی ما شما بالای اصغای آوازهای قلبی است. به خاطر از این که ما شما بتانیم توسط استاتوسکوپ آوازهای قلب بشنویم، مهمترین نقطه ای است که اول ما شما باید با آوازهای نرمال قلبی خوب صحیح آشنایی داشته باشیم. اگر ما نتانیم که آوازهای نرمال تفکیک بکنیم، باز ما آوازهای غیر نرمال تشخیص کرده نمیتونیم. این نقطه بسیار زیاد مهم است. دیگه ای که به خاطر اصغا یک تعداد نقاط ما شما باید در نظر داشته باشیم تا باشه ما توسط پروسه اصغا با خوبترین شیوه با آسانی بتونیم که پاتولوژی یا آفات قلبی را تشخیص بدیم. اولی که اصغای قلبی باید به different positions یا به وضعیت های مختلف صورت بگیره، یعنی به حالت خوابیده یا سوپاین، به حالت نشسته. به این حالت ما شما باید اصغا را انجام بدیم. دومی که در جایی که ما شما مریض معاینه میکنیم و در جایی که اوجا مریض آوازهای قلبیش نمیشه، اوجا باید ساوند پروف باشه، یعنی جایی باشه که آواز از بیرون داخل نبیه، تا باشه که آوازهای اضافی نباشه، تا که این آوازها میکس نشه با آوازهای قلبی. این دیگه چیز است. و دیگه ای که در قسمت های مختلف صدر باید استاتوسکوپ گذاشته شود تا که ما بتانیم از قسمت های مختلف آوازها را بشنویم. دیگه ای که به خاطر اصغا ما شما باید وقت کافی را وقف بکنیم تا که بتانیم با خوبی تشخیص انجام بدیم. آوازهایی که پیچ پایان یا لو پیچ داره او را توسط بل استاتوسکوپ، آوازهایی که های پیچ است اون را توسط دیافراگم استاتوسکوپ چی میکنیم؟ مشنویم. دیگه ای که وقت کافی میتیم برازی، کافی وقت باید داده شود. این نقطه است. و دیگه ای که به خاطر مشخص ساختن زمان مرمر ما شما باید پلس جذب بکنیم همزمان تا که بفهمیم که این مرمر یا آواز اضافی سیستولیک است یا دیاستولیک، که بس بالایش پسان خواهیم کرد. به خاطر اصغای آوازهای قلبی ما شما قسمی که شما خواندین که آوازهای قلبی از اثر بسته شدن دسامهای قلبی به وجود میاد و این ما شما میفهمیم که قلب دو آواز داره، یک و دو که پس هم سرش گپ میزنیم. وقتی که دسامهای قلبی بسته میشه، باز دو تایم است که آزو چی تولید میشه؟ آواز تولید میشه. یعنی آوازهای قلبی از اثر بسته شدن دسامهای قلب چی میشه؟ تولید میشه. اینال ما شما 4 دسام داریم که هر دسام از خود چی تولید میکنه؟ آواز تولید میکنه. و ما به خاطر از این که آواز هر دسام جداگانه بشنویم، ما شما باید ایره بفهمیم که استاتوسکوپ در کجا بانیم، آواز کدام دسام ما شما شنیده میتونیم. به خاطر از این ما شما گفتیم 4 دسام داریم. اول میم سر دسام مایترال. ما شما در آناتومی خواندین که ما این استخوان کلاویکل اگر در نظر بگیریم، به خاطر شنیدن آواز دسام مایترال استاتوسکوپ ما شما در مسافه 5 بین الجلی در این قسمت ما شما استاتوسکوپ میمانیم. البته ای در مسافه 5 بین الجلی از مید کلاویکولر لاین که اینی خط است، از وسط کلاویکل 1-2 سانتی متر به طرف اونسی، اینجا که استاتوسکوپ باریم ما شما چی را میشنیم؟ آواز دسام مایترال میشنویم. مسافه 5 بین الجلی، اول، دوم، سوم، چهارم، پنجم، این استخوان کلاویکل است. به خاطر شنیدن آواز دسام تریکاسپید باز هم ما شما استاتوسکوپ در مسافه 5 بین الجلی میمونیم. البته ای بار استاتوسکوپ باید متصل چی باشه؟ استخوان استرنوم. اینجا آواز چی را میشنیم؟ تریکاسپید میشنیم. البته در طرف چپ است. به خاطر شنیدن آواز آورتا ما شما استاتوسکوپ به طرف راست قلب در مسافه 2 بین الجلی در این قسمت استاتوسکوپ میمونیم، آورتا. و به خاطر شنیدن آواز پالمونری استاتوسکوپ در مسافه 3 بین الجلی در طرف چپ متصل استرنوم اینجا گذاشته شود. 4 دسام بود و این دسام ها رو ما شما ببینیم که
به خاطر آورتا در طرف راست مسافه 2 بین‌النزولی، به خاطر پالمونری طرف چپ مسافه 3 بین‌النزولی. البته هر دویش متصل استرنوم. ترایکاسپید مسافه 5 بین‌النزولی متصل استرنوم. مایترال مسافه 5 بین‌النزولی. از مد کلاویکولار لاین که به طرف اون 3 استاتسکو میمونیم و آوازار ما شما میشنیم. یعنی وقتی که ما شما قلب ازغا میکنیم باید در هر 4 نقطه ما شما استاتسکو بوانیم و آوازار بشنیم که آیا در کدام نقطه خود تغییر آواز موجود نیست. ما شما میفهمیم که قلب دو آواز داره، یکی S1 است، یکی هم S2 است. S1 و S2 دو آواز نرمال قلب است که ما شما میشنیم. S1 که از آواز اول قلبی از اثر بسته شدن دسام مایترال و ترایکاسپید تولید میشه که ما شما در آناتومی خواندیم که دسام مایترال و دسام ترایکاسپید در بین بوتینات و در بین اوزینات است. مثلا این دسام ترایکاسپید از طرف راست، این هم دسام مایترال است. این دو دسام وقتی که بسته میشه از بسته شدن از یا کدام آواز تولید میشه؟ آواز اول قلبی یا S1 تولید میشه. ولی در تولید از این آواز مهمترین رول امی بسته شدن دسام داره. یک دو سه گپ دیگه هم امکان داره که در تولید از این آواز رول داشته باشه. یکی که وایبریشن یا اما اهتزاز بسته شدن لیف ونتریکل وقتی که بسته میشه یک اهتزاز تولید میکنه، این امکان داره که در تولید S1 رول داشته باشه. و دیگه ای که اما اهتزازی که خون از بطینات به طرف شریانای کلان میره به طرف آورتا، این هم امکان داره در تولید از آواز S1 چی داشته باشه؟ رول داشته باشه. S1 در تناسب با S2 لو پیچ است. تنین چی داره؟ پایان داره و 0.14 و 0 تا 0.15 ثانیه دیوریشن یا دوام S1 است. دوم S2 است. S2 برعکس S1 ما شما فرض مثال اینجا داریم رایت ونتریکل هستی و ایام پالمونری آرتریز. اینجا دسام چی است؟ پالمونری است. این دسام پالمونری است و اینجا اگر راست ترسیم کنیم ایوزاین ایام لیفت ونتریکل است و اینجا کدام دسامی که وجود داره؟ این دسامی که بین لیفت ونتریکل بین آورتا است، این دسام آورتا میگه. آواز S2 که است این دسام پالمونری است. آواز S2 از اثر بسته شدن پالمونری والو و در بسته شدن آورتیک والو چی میشه؟ تولید میشه. آورتیک والو و پالمونری والو هر دوی از این آواز را تولید میکنن. این را به نام آواز چی یاد میکنه؟ S2 یاد میکنه. S2 برعکس S1 که از های پیچ است. متوجه هستین؟ S2 های پیچ است، S1 لو پیچ است. S1 که است S1 در ذروه قلب خوب شنیده میشه. S2 که است در قسمت های قاعده خوب شنیده میشه. S2 که است دیوریشن 0.1 ثانیه است ولی S1 گفتیم 0.14 0.15 ثانیه است. مسافه بین S1 و S2 کمتر است نسبت به مسافه بین S2 و S1. مثلا S1 میشنیم باز S2 رو میشنیم باز یک مسافه طولانی تر نسبتا می باز پس S1 میشنویم. اینی تفاوت ها بود بین S1 و S2. یک اصطلاح دیگه داریم به نام سپلایتینگ یا تضاعف. اگرچه در بحث استوماتولوژی ضرور نیست که ذکر شد ولی بحث معالجوی کسایی که در معالجوی هستن باید در مورد از یک ایدیا داشته باشن. سپلایتینگ تضاعف میگم، تضاعف در S1 و تضاعف در S2. تضاعف چی معنی کنین؟ فرض مثال ای S1 است، ما شما گفتیم که آواز S1 از بسته شدن مایترال و ترایکاسپید چی میشه؟ تولید میشه. در اینجا گپ است که دسام مایترال نسبت به دسام ترایکاسپید کم بیشتر بسته میشه. سعی کنین 0.02 تا 0.03 ثانیه بیشتر دسام مایترال بسته میشه، باز دسام ترایکاسپید بسته میشه. یعنی هر دویش همزمان بسته نمیشه. در مسافه 0.02 تا 0.03 ثانیه مایترال پیش از ترایکاسپید بسته میشه. این نمیشه که یک تضاعف به وجود میاد، یک دو آوازی به وجود میاد. این نمیره تضاعف میگه. ولی تضاعف خیلی ها مشکل است گیره تا وقتی که تجربه کافی موجود نباشه. این تضاعف مشکل است که از تشخیص بده. در S1 در S2 هم امی رقم. در S2 هم دسام آورتا نسبت به دسام پالمونری کم پیشتر بسته میشه
و چی میه یک تضاعف به وجود میاد، دوازی دی به وجود میه. این سپلیتینگ یا تضاعف هستند. خب یک تعداد حالت ها هست که اینمی تضاعف زیاد میشه. زیاد به این معنی که مثلا در یک تعداد حالت ها مایترال تریکاسپید بیخی دیرتر بسته میشه از مایترال، یا مایترال بسیار پیش از تریکاسپید چی میشه بسته میشه. مسافه بسته شدن مایترال تریکاسپید زیاد میشه، یا مسافه بسته شدن پلمونری و آورتا زیاد میشه که بحثی است که با سرازی و قدر فوکس نکنین. فعلا همون قدر فهمیده شود که S1 و S2 از چی به وجود میه. تضاعف همون قدر در ذهنتان داشته باشین کفایت میکنه. دیگه داریم استری یا آواز سوم قلبی. آواز سوم قلبی که است معمولا در کسایی که اطفال هستند و در جوانا تا خانم تا سن 35 سالگی آواز نرمال می باشه. در غیر از او یک استری، یک آواز چی از غیر نرمال است. استری در اصل آواز سوم قلب که است از اثر سریع پر شدن بطینات تولید میشه. بطینات که به سرعت پر شوند یک آواز اضافی از تولید میشه، اونو آواز به نام استری یا آواز سوم قلبی یاد میکنه. معمولا در کدام حالات آواز سوم قلبی وجود میاد؟ در تایروتوکسیکوزیس، میتابولیسم بدن زیاد میشه، سرعت ضربان قلب زیاد میشه، تقلصات زیاد میشه و بطین به یک سرعت پر میشه، استری تولید میکنه. در انیمیای شدید، کسایی کم خون باشن و خون کم به سرعت بطینات رو پمپ میکنه و تقلص میکنه، اونم است که استری تولید میکنه. در عدم کفایت قلبی یا لیف ونتریکولار فیلر، در مایترال دیگوریتیشن، تریکاسپید ریگوریتیشن، در اینی حالتا که حالتای غیر نرمال است، ما شما آواز سوم قلبی را میشنویم. میکانیزمش اونم است که گفتیم که آواز سوم قلبی از اثر سریع پر شدن بطینات تولید میشه. ولی صرف میگم که در اطفال و در جوانا این آواز چی است؟ نرمال است. دیگه اسفور گلوب داریم. اسفور یعنی آواز چهارم قلبی. آواز چهارم قلبی که است، این آواز میکانیزمش است که از اثر تقلص اوزینات در مقابل یک بطین شخ یا استف تولید میشه. یعنی بعضی وقتا بطین هایپرتروفی میکنه، شخ میشه. وقتی که اوزین در مقابل از او تقلص میکنه، از تقلص از این یک آواز تولید میشه که این آواز به نام چی یاد میکنه؟ اسفور گلوپ یاد میکنه. اسفور در کدام حالات تولید میشه؟ کسایی که فشار بلند داشته باشن، هایپرتنشن. سعی کنیم مثلا ما شما میکانیزم ازی گفتیم که فرض مثال ای اوزین است و ای را هم فرض کنیم که بطین باشه و ای هم آورتا. این آواز اسفور از اثر تقلص از این اوزین در مقابل یک بطین استف یا شخ تولید میشه. بعضی وقتا این بطین تو هایپرتروفی میکنه، دیوالش ضخیم میشه. که دیوال ضخیم شد استف میشه، این مجبور است به یک فشار بلند در مقابل تقلص کنه، اما است که آواز اسفور تولید میشه. یا مثلا هایپرتنشن، فشار بلند میباشه، فشار که اینجا بلند بود در بطین و در آورتا، این مجبور است که در مقابل فشار بلند یک تقلص قوی کنه، اونم است که آواز اضافی تولید میشه که اسفور تولید میشه. یا مثلا آورتیک استینوزس، اینجا دسام آورتا است، این دسام آورتا متضایق است، تنگ است. که اینجا متضایق بود یا تنگ بود، فشار بطین بلند میشه و اونم است که آوازی که تولید میشه اسفور چی میشه؟ تولید میشه. این بود اسفور گلوب. S1 S2 S3 S4 بحث امروزی ما شما بود. دیگه بحثا رو انشالله در لکچر بعدی خواهیم ما شما داشت.